سال 2007 رندی اورتون دیگه اون استعداد جوون و مغرور نبود. اون تبدیل شده بود به یه هیولا، یه شکارچی واقعی، بی‌رحم، سرد و غیر قابل پیش بینی. کسی که فقط یه هدف داشت، نابودی هر کسی که سر راهش وایسه. از زدن لجندها تا آرکیو و بوسیدن استفانی جلوی هانتر، از فیود با جان سینا و تریپل اچ تا سلطه کامل روی کل شعرا. این دوران شاید واقعی ترین و بهترین شکل وایپر بوده. همون دوره‌ای که رندی اورتون از یک کشتیگیر معمولی تبدیل شد به یکی از خطرناکترین چهره‌های تاریخ WWE. پس آماده شد، چون قراره بریم سراغ دورانی از رندی اورتون که همه بدون شک عاشقش هستن. جایی که افعی برای اولین بار زهرش رو به دنیای کشتیکش تزریق کرد. اما اولش اگه هنوز چنلمون رو سابسکرایب نکردی انجامش بده و واسه حمایت بیشتر ویدیو رو حتما لایک کن و نظرت رو توی بخش کامنت ها بنویس. این ویدیو احتمالاً شروع کننده یه بخش جدید از چنل باشه و گاهی اوقات یه گوشه مهم از کریر افراد رو توش میگم و کل این حرکت هایی که گفتم شاید 10 ثانیه طول بکشه ولی حمایت بزرگی برای دیده شدن چنل میکنه. پس لطفاً انجامش بده و تا آخر این ویدیو هم بمون که یه کاری باهاتون دارم و شما توش میتونین نقش داشته باشین. تبدیل شدن رندی اورتون به بی‌رحم‌ترین شکارچی WWE از تابستون 2007 شروع شد، وقتی که دنبال کمربند جان سینا افتاد. اولش یه استوری معمولی سر کمربند قهرمانی بود، ولی خیلی زود تبدیل شد به یه چیز تاریک و عجیب‌تر. اورتون به عنوان چالنجر سینا معرفی شد و نقشش ساده بود. هر فرصتی که پیدا می‌کرد بهش حمله می‌کرد و تا قبل از سامرسلم حسابی خستش کرده بود. اما توی سامرسلم همه چیز طبق نقشش پیش نرفت. با اینکه از همه ترفندای کثیفش استفاده کرد، ولی آخر سر سینا با یه FU کاورش کرد و برنده مسابقه شد. خیلی‌ها شاید بعد از اون شکست بیخیال می‌شدن، ولی خب اورتون از اون دسته از آدما نبود. شب بعد توی شعرا وقتی ویلیام رگال درخواست ریمچش رو رد کرد، مستقیم رفت سراغ وینس مکمن. وینس قبول کرد یه شانس دوباره بهش بده، ولی به یه شرط: باید ثابت میکرد که واقعا به اون کمربند نیاز داره و هر کاری برای به دست آوردنش میکنه. اورتون هم قبول کرد و چیزی که بعدش اتفاق افتاد باعث شد اسمش برای همیشه به عنوان یکی از بی‌رحم‌ترین آدم‌های WWE ثبت بشه. توی مسابقه سینا با کینگ بوکر، اورتون دخالت کرد و یه خط قرمز بزرگ رو رد کرد. بعد اینکه حسابی سینا رو زد، رفت سراغ پدرش که کنار رینگ بین هوادارا نشسته بود. اون رو حسابی لت و پار کرد و بعد هم با یه پانکیک کارش رو تموم کرد. یعنی حاضر بود برای رسیدن به قهرمانی از هر حد و مرزی رد بشه. این کار وحشیانه باعث شد دوباره شانس مبارزه سر کمربند رو توی آنفورگیون بگیره، ولی باز هم طبق معمول سوپر سینا تونست انتقام بگیره و کمربندش رو نگه داره. اما مهمتر از نتیجه مسابقه، یه چیز توی وجود اورتون شروع به تغییر کرد. اون پسر خوشتیپ و مغرور تیم اِوولوشن دیگه وجود نداشت. قاتل افسانه ها داشت تبدیل میشد به یه شکارچی سرد و حسابگر که فقط هدفش مهم بود. وقتی بعد از مصدوم کردن سینا توی اپیزود 1 اکتبر شوئرا لقب د وایپر رو گرفت، همه چی انگار کامل شد. آرکیو روی میز گزارشگری سینا رو از میادین دور کرد و مجبورش کرد کمربندش رو واگذار کنه. اورتون بالاخره به هدفش رسید. با صبر و خشونتی حساب شده شد ستاره شماره 1 را. وینس مکمن توی پیپر ویوی نو مرسی کمربند رو بهش اهدا کرد، ولی تریپل اچ اومد و جشنش رو خراب کرد. اون شب تریپل اچ اولش اورتون رو شکست داد و قهرمان شد، ولی آخر شب اون دوباره توی یه ریمچ بردش و در نهایت به عنوان چهره جدید کمپانی شو رو تموم کرد. تا اکتبر سال 2007 رندی اورتون رسما از لجند کیلر تبدیل شده بود به خطرناکترین قهرمان WWE. یه دوره قهرمانی شروع شده بود که 2 سال بعدی دوران کاریش رو تعریف میکرد. قهرمانی اورتون فقط درباره دفاع از کمربند نبود، درباره له کردن و خورد کردن هر کسی بود که جرأت میکرد جلوش وایسه. اولین آزمون بزرگش شان مایکلز بود. وقتی HBK برگشت و توی مراسم تاجگذاریش یه سوپرکیک بهش زد، دوباره دشمنی قدیمیشون زنده شد. توی پیپر ویو سایبر ساندی، اورتون با یه ضربه به لای پای مایکلز خودش رو عمدن دیسکالیفای کرد تا کمربندش رو نگه داره. اما این پایان ماجرا نبود و
و درگیریشون توی سروایور سریز حتی حسابتر شده بود و چند تا شرط داشت. اگه مایکلز از سوپرکیک استفاده میکرد برای همیشه شانس قهرمانیش را از دست میداد و اگه اورتون دیسکالیفای میشد خودش کمربند را از دست میداد. در نهایت اورتون تونست با یه آرکیو وحشیانه مایکلز با تجربه را شکست بده و یه بار دیگه نشون بده که چرا بهش میگن افعی دنیای رسلینگ. چالش بعدی رندی اورتون با بازگشت کریس جریکو شروع شد. درگیری کوتاهشون توی پیپر ویو آرماگدن با دخالت جی بی ال تموم شد و اورتون تونست کمربندش رو با دیسکالیفای شدن حفظ کنه. اما حریف بعدی کسی نبود جز جف هاردی و اینجاست که وایپر داستان ما به سطح جدیدی از بیرحمی رسید. وقتی اورتون پانکیک معروفش رو به سر مت هاردی زد، پیغامش کاملا واضح بود. هیچ کسی از خشمش در امان نیست. جف هم بیکار ننشست. اون وقتی از ارتفاع چند متری پرید و با یه سوانتان بام فرود اومد، یکی از دیوونه کننده ترین لحظه های تاریخ را رو ساخت. اما توی رویال رامبل 2008 اورتون موفق شد هاردی رو شکست بده و کمربندش رو نگه داره تا اینکه یه چهره آشنا برگشت و جشنش رو خراب کرد. جان سینا بعد از مصدومیت برگشته بود و با حذف کردن تریپل اچ برنده رامبل شد و بلافاصله درخواست مبارزه سر کمربند رو داد. حتی حاضر نشد تا رسلمنیا صبر کنه. توی پیپر ویو نووی اوت اورتون با زدن یه سیلی به داور خودش رو عمدن دیسکالیفای کرد تا کمربندش رو نگه داره. یه حرکت کثیف ولی کاملا به سبک خودش. اما کار اینا اینجا تمام نشد و به همراه تریپل اچ درگیریشون به رسلمنیای 24 رسید، جایی که اورتون شاهکارش رو خلق کرد. توی یه مسابقه تریپل ترت اون موفق شد هر دوتا از بزرگترین ستاره های تاریخ WWE رو شکست بده و اسمش رو به عنوان یکی از نمادهای نسل خودش تثبیت کنه. البته این موفقیت دوام نداشت، چون توی پیپر ویو بکلش کمربندش رو توی یه مسابقه فیتال فور وی به تریپل اچ باخت و تو ادامه هم نتونست توی پیپر ویو های جاجمنت دی و وان نایت استند دوباره پسش بگیره. توی مسابقه آخر یعنی لاست من استندینگ وقتی تریپل اچ حرکت آرکیو رو بدل کرد، اورتون از بالای طناب به بیرون پرت شد و شونش به شدت آسیب دید. همون لحظه ای که در اوج بود مصدومیت مجبورش کرد مدتی از میادین دور بمونه. اما اون غیبت در واقع اتفاق خیر تو دل شر بود، چون برگشتش توی سپتامبر 2008 نشون داد که وایپر حال خطرناکتر و حسابگرتر از همیشه است. اورتون با یه تم جدید که تا به امروز ازش استفاده میکنه برگشت و گروه لگاسی رو ساخت. راستی ویدیوی این فکشن رو هم توی چنل گذاشتیم. بعد اینکه اینو تموم کردین برید و تماشاش کنید. لینک مستقیمش رو آخر ویدیو براتون میذارم. اما اولین قربانیشون کسی نبود جز سی ام پانک. توی آنفورگیون اورتون بهش حمله کرد و باعث شد مجبور بشه کمربند سنگین وزن جهان رو واگذار کنه. اما شاهکار واقعی اورتون تازه شروع شده بود، یعنی نابود کردن خانواده مکمن. توی یکی از اپیزودهای شو جلوی وینس و استفانی مکمن وایساده بود و استفانی رو بی ارزش خطاب کرد و بعد پانت کیکش به رئیس کمپانی یعنی وینس مکمن وارد قلمرویی شد که قبل از اون هیچ کسی جرأت نداشت پا توش بذاره. یه هفته بعدش هم رفت و رویال رامبل 2009 رو برد تا شانس قهرمانی توی رسلمنیا رو به دست بیاره. استفانی برای انتقام برادرش شین رو برگردون، ولی اونم حریف بیرحمی اورتون نشد. نه تنها شین رو هم با پانت کیک ناکوت کرد، بلکه توی وسط رینگ یه آرکیو به خود استفانی هم زد. اون حمله فقط یه بیانیه نبود، یه ضربه مستقیم به زندگی شخصی تریپل اچ بود. اورتون فاش کرد که تمام این حملات انتقامیه برای داستان 5 سال پیششون به اخراج شدنش از گروه اِوولوشن و وقتی فکر میکردی دیگه بدتر از این نمیتونه پیش بیاد، اون صحنه معروف اتفاق افتاد. اون تریپل اچ رو با دستبند به طناب بست و جلوی چشمش استفانی رو بوسید. یه صحنه شوکه کننده که کل اینترنت رو ترکوند و زمین ساز مسابقه شون توی رسلمنیا شد. با اینکه اورتون توی رسلمنیای 25 توی یه مسابقه ضعیف به تریپل اچ باخت، ولی شکستش فقط اون رو خطرناکتر کرد. توی پیپر ویوی بکلش اون با کمک اعضای لگاسی موفق شد تریپل اچ رو بعد زدن پانکیک به سرش ناکوت
کنه و برای سومین بار قهرمان WWE بشه. حریف بعدی اون کسی نبود جز یکی دیگه از همتیمی‌های قدیمیش و دفاع از کمربندش برابر باتیستا توی جاجمنت دی طبق معمول با دیسکالیفای تمام شد و بعدش توی اکستریم رولز کمربند رو توی یه مسابقه استیل کیج از دست داد. ولی خب مثل همیشه اورتون از هر شکست یه فرصت ساخت. شب بعدش اون به باتیستا حمله کرد و باعث شد اون از ناحیه دست مصدوم بشه و مجبور بشه کمربند رو واگذار کنه. یه حرکت کاملا به سبک افعی دنیای رسلینگ. وقتی حریفاش رو نمیتونست با یه برد کلین شکست بده، اونها رو با خشونت سیستماتیک از بین میبرد. اورتون توی ادامه دوباره قهرمان WWE شد. اونم توی یه مسابقه فیتال فوروی مرگبار بین خودش، بیگ شو، تریپل اچ و جان سینا، جایی که سبک فرصت طلبانش حسابی به دردش خورد. اون فقط منتظر یه لحظه حواس پرتی از بقیه بود تا با یه آرکیو ناگهانی همه چی رو تموم کنه. بعد از اون درگیری طولانی مدتش با تریپل اچ هم با یه مسابقه تری استیج آف هل توی پیپر ویو دبش به پایان خودش رسید. اما تازه بعد از اون نوبت رسید به یکی از بزرگترین و شخصی ترین دشمنی هاش، فیود با جان سینا توی تابستون 2009 که چند تا از بیاد موندنی ترین مسابقات دوران پیجی رو رقم زد. توی سامرستم اورتون با هر ترفند ناجوان مردانه‌ای که بلد بود جلوی سینا رو گرفت. از تکیه دادن به طناب برای اهرم فشار گرفته تا شکستن تک تک قوانین مسابقه. اون کاری کرد که قدرت فیزیکی سینا هیچ فایده‌ای نداشته باشه. با این حال سینا دوباره شانسش رو توی پیپر ویو بریکینگ پوینت امتحان کرد. یه مسابقه آیکویت که قرار بود ثابت کنه کدوم یکی واقعا شکست ناپذیره. ولی اون شب اورتون یه هیولای واقعی بود. اون سینا رو با دستبند به میله گوشه رینگ بست و با چوب کندوستیک شکنجش داد. اما سینا تسلیم نشد، خودش را آزاد کرد و بالاخره کاری کرد که اورتون جمله معروف آی کویت رو بگه و کمربند رو ازش بگیره. البته مثل همیشه اون خیلی زود برگشت. توی هلینسل ماه بعد اون دوباره سینا رو شکست داد و کمربندش رو پس گرفت. و سرانجام مسابقه آیرون من توی پیپر ویو براگینگ رایتس پایانی با شکوه برای این فیود تاریخی بود. اورتون از هر حقه‌ای که میشد استفاده کرد، حتی تا جایی رفت که سعی کرد با آتیش بازی سینا رو منفجر کنه. ولی در نهایت سینا با همون قدرت سوپر معروف خودش برنده شد و دوباره قهرمان عنوان WWE شد. تا پایان سال 2009 دیگه شکی نبود، رندی اورتون به ایپکس پردیتور واقعی WWE تبدیل شده بود. کمی بعد اورتون تغییر نقش داد و از هیولای بیرحم به چهره مثبت یا همون بیبی فیس تبدیل شد. توی رسلمنیا اعضای لگاسی رو شکست داد و حتی توی سال 2010 دوباره به عنوان چهره فیس قهرمان WWE شد. بعد از اون هم قهرمانی ها و رقابت های بزرگ زیادی داشت، ولی حقیقت اینه که بین سالهای 2007 تا 2009 اورتون توی اوج مطلق خودش بود. امروز رندی اورتون یه اسطوره زنده و قطعاً یکی از آینده دارترین اعضای هال آف فیم به حساب میاد. 14 بار قهرمان جهان، یکی از تاثیرگذارترین چهره‌های نسل خودش و استاد بیچون و چرای روانشناسی درون رینگ. اما اون دوره 2 ساله طلایی بین 2007 تا 2009 بود که اسمش رو برای همیشه توی تاریخ کمپانی حک کرد. با انتقام حساب شده از خانواده مکمن، با سلطه وحشتناکش به عنوان قهرمان WWE و با تبدیل شدنش به دشمن قسم خورده تمام قهرمان‌های محبوب شعرا، اون دوران وایپر رها شده بود و نیشش کشنده تر از همیشه بود. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردین. فراموش نکنین که لایکش کنید و برای دوستاتون و گروهاتون هم بفرستیدش. خجالت نکشید و نظرتون رو حتما درباره این دوره برام بنویسید. اما بحثی که اول ویدیو گفتم تا آخر تماشا کنید و کارتون دارم. من یه ویدیو میخوام بسازم و به کمک شماها نیاز دارم. داستان چیه؟ بعد اینکه این ویدیو آپلود شد، من نهایتا تا 2-3 ساعت بعدش توی بخش پست چنل یوتیوب یه لینک ناشناس میذارم. ازتون میخوام برید و اونجا نظریه های نامحبوبتون درباره کشتی کج رو بنویسید. یا اگه تلگرام نداشتید یا اصلا حالش رو هم نداشتید، بعد اینکه نظرتون درباره این ویدیو رو گفتید،
این چیزی هم که گفتم رو بنویسید. هر چیزی میتونه باشه، درباره کشتیگیرها، کمپانیها، تایتل رینها یا چیزای دیگه. پس حتما کاری که گفتم رو فراموش نکنید. دمتون گرم که تا آخرین لحظه با هم بودید و تا ویدیو بعدی فعلا. Like no bass drop, gon' give it to you, baby, don't